خب بسم الله الرحمن الرحیم. روز سوم از ویندوز 10 ما و شماست و کورس شما هم که آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر است. و استاد شما به اسم امان الله بلخی. شماره تلفن 0799 74 03 19. در فیسبوک هم به اسم امان الله بلخی میتونین که شما ما را دنبال کنین. و امروز که ما شما میخوانیم از کجا میخوانیم؟ از درس خود را از رایت چی شروع میکنیم؟ از رایت کلیک. در صفحه دسکتاپ خود ما شما چیکار میکنیم؟ یعنی درس خود را از رایت کلیک آغاز میکنیم. در نخست در رایت کلیک ما ویو داریم. ویو به معنای دید. در نخست در ویو ما لارج آیکنز داریم. اگر لارج آیکنز را ما کلیک کنم، اینمی پوشایی که اینجا است، اینمی آیکنایی که اینجا است بسیار کلان میشه. لارج آیکن اینه. سعی کنین که اینا چقدر کلان شده. اگر ما دوباره باید بالای ویو بگیم که میدیم آیکن، یعنی آیکنای چه قسم آیکن ها میشه که یعنی آیکن های بسیار متوسط میشه که هر کس طبق دلخواه خود هر قسمی که ساخت یعنی جور کرد. باز اسمال آیکن، ما خب بخیر اسمال آیکن هیچ خوشم نمیه که ما امینا اسمال آیکن باشه. ما میگیم که میدیم آیکن باشه. و دیگر در ویو همراه ما آتو ارنج آیکن است. آتو ارنج آیکن سعی کنین که فعلا اگر ما بخوایم که اینمی پوشر اینجا بلوم یا آیکن را بتونم اینجا بلوم، خب داخل رفت، اینمی قسمت بلوم ایر از اینجا موف کنم اینجا. من میتونم اگر خواستم که ما بیایم در ویو گفتم آتو ارنج آیکن، ما چه قسم اینمی آیکن ها رو که ما یعنی هاچ پاچ کدوم گردورد کدوم میتونم که اینمینا رو یک بار ما چیکار کنم؟ آتو ارنج آیکن کنم، یعنی ارنج کنم. یعنی سعی کنین چقدر منظم اینا ارنج شد. و دیگه align icon to grid. الان ما ایره گفتم که پس انچک باشه. ما اینمی آیکن اینجا ماندم، ایرم دم پهلویش ماندم. من میتونم در پهلویش بانم؟ نه نمیتونم که میره چیکار کنم؟ این اینجا در پهلویش بینم. اما یک گراد از خود داره، یعنی یک گراف از خود داره. اینمی قسمت در داخل زمین اینمی خالیگیری که شما میبینید ایره به اسم گراف میگه. یعنی یک گراف از خود داره. من پس آمدم در کجا؟ بالای این زمین کلیک کردم. حالا سعی کنم اگر میره بالای زمین بمانم یعنی گرافش انچک کنم، سعی کنم من میتونم که چیکار کنم؟ ایره بالای زی برم. اما دیگه گرافی وجود نداره. ما گفتم نه، باید گراف داشته باشه که یعنی مشخص شده که مثلا آلترایسو کجا هسته، پاوریسوی دیگه پا. و خواستیم که ایره پس دوباره چیکار کنم؟ تنظیم کنم. پس دوباره تنظیم شد. اگر خواسته که تنظیم یعنی آتو ارنج آیکن چیک بود، دیگه تو نمیتونی که ایره از اینجا انتقال کنی و اینجا طبق دلخواه خود. میتونی؟ نه میتونی؟ نه، هیچ چرا انتقال داده نمیتونی. و دیگه آخرین گزینه است شو دسکتاپ آیکن است. این شو دسکتاپ آیکن بسیار خوب چیز است که مثلا ما خود در کورس مثلا در خانه کامپیوتر داریم، یعنی پی سی یعنی پرسونال کامپیوتر داریم. باز دی اگر نفر که اگر دسترسی پیدا کنه یا اولادهای ما و شما مثلا دیگه پا
باز نه که مثلا اینجا کدام داکیومنت مهم باشه یا مثلا یک فولدرای مهم باشه چیکار کنه اونا رو حذف کنه و مثلا جابجا. بهتر است که ما بریم در گزینه ویو باز بگیم که هیچ نباشه اما کار را انجام بده، اما اونا هیچ نباشه. و این بود از شو دسکتاپ آیکن، این بود از گزینه ویو ما و شما. و در آخر کار برای شما این چیز رو کار میکنم که اینجا چطور ما و شما یک نفر را بازی بدیم در روی صفحه یعنی دسکتاپ خود که و چه قسم هرچی که بالای نظمی دست پیسی اگر کلیک کنه باز بخشش باز نشه. خب دیگه ما اینجا چی داریم؟ سورت بای داریم. سورت بای به معنای نظم دادن یا تنظیم کردن. ما گفتم که ما اینمی آیکنا را چیکار منم؟ اینا را تنظیم منم اما سورت منم بای نیم. ما سورت منم اینا را بای نیم. چه قسم بای نیم؟ از لحاظ اسم. اینا را ما چیکار منم؟ سورت منم، یعنی تنظیم منم. این شد از لحاظ نیم. و ما گفتم در سورت آمدم این دفعه از لحاظ سایز. از لحاظ سایز سعی کنین که این چقدر وزن داره که از لحاظ سایز آمده به پایین. دیگر در سورت آیتم یعنی از لحاظ جنسیت به اساس جنسیت این دفعه ما اگر تنظیم کنیم سعی کنیم که من اینجا پوشه اگر جور کنم، من اینجا پوشه جور کردم. حالا من این رو خواستم که تنظیم کنم اما از لحاظ نیم سعی کنید پس از لحاظ نیم ای بالا آمد. اما گفتم که از لحاظ سایز سعی کنید پس از لحاظ جنسیت این بار سعی کنید آیتم سعی کنید از لحاظ جنسیت اینا بیخی در یک بخش آمد چون از لحاظ جنسیت شد. و دیگه دیت مودیفاید اما از لحاظ تاریخ مثلا هر کس که اول ثبت نام کنه یا مثلا در یک جان خود رجیستر کنه اونم از لحاظ دیت مودیفای پس از اول اونم است. این پس ما سورت منم بای نیم. و دیگه این بود همراه ما ریفرش. ریفرش به معنای چی؟ ریفرش به معنای تازه کردن دیگه. ریفرش به معنای تازه کردن، کسی که یک چیز را چکار کنه؟ تازه کنه، یعنی یک چیز را ریفرش کنه، تازه کنه. ما گفتم که شارتکت ریفرش چی هستن؟ خب ما و شما چند چیز را اینجا خواندیم. اینجا ما و شما زمانی که رایت کلیک را خواندیم مواجه شدیم به دوم بخش، به بخشی ویو. به ویو باز داخل ویو ما و شما به کدام بخش مواجه شدیم؟ ویو باز لارج آیکن و میدیم آیکن و ایتگپ ها بوده دیگه که ما شما چیکار میکردیم؟ اینا رو ما شما خواندیم دیگه، نیاز به نوشته کردنش نیست. خب ریفرش گفتم که تازه کردن ما میده. ریفرش به معنای تازه کردن. هر بار که ما شما اینجا رایت کلیک کنیم یعنی میگیم ریفرش، کامپیوتر ما شما یک پلیک میزنه. سسته زمانی که پلیک زد یعنی ریفرش میشه، یعنی شارتکت ریفرش چیسته؟ F5 است. F5 اگر خواستین زیاد ریفرش کنین کامپیوتر خود را در رن کامند میاین. در رن کامند اینجا نوشته میکنین که چه؟ اینجا نوشته میکنین که پینگ. زمانی که انتر کلیک کنین 500 بار کامپیوتر شما چیکار میشه؟ 500 بار ریفرش میشه. این بود از چی؟ یعنی از ریفرش که ما شما ریفرش کنیم. دیگه پست داریم که این گپا را شما مفهمین. یک ما شما کاپی داریم، دیگه هم کات داریم و دیگر هم پست داریم. کاپی رو خب مفهمین که یک چیز را کاپی منیم. من اینو گفتم که یک رفتم از اینجا یک موزیک گفتم که این از اینجا یک موسیقی، یعنی میره گفتم که کاپی.
این موسیقی را اول باید نام بدیم. اینجا بیا رو نیم کو، این رو نوشته کو که به نام الیسینا سانگ. بیا اینمی آهنگ رو انزم اینجا بگو کاپی، بیا در صفحه دسکتاپ بگو پیست. این شد پیست، اما کاپیشی در اینجا مانده، تو کاپی گرفتی. شارتکت کاپی چیست؟ شارتکت کاپی این است که کنترل پلاس کنترل پلاس سی. از کت چیست؟ از کت همون کنترل پلاس اکس است. از پیست که تو بخوای که یک چیز رو پیست کنی، یک چیز رو بخوای پیست کنی، شارتکتش کسته چیسته؟ کنترل پلاس وی است. کال بهتر است که ما شما میره از شارتکت کار بگیریم. من گفتم که پس می الیسنا رو من کنترل اکس منم، گفتم داخل نظامی پوشه، یه رو چکار منم کنترل وی. یک پا بسیار آسان است دیگه که پا شما مفهمین پیستو. مثلا ایتگا پا اندو نیکس بکگراوند چکار من از این میتونه کوشش میت بکگراوند دیگه بیارم اندو. ما گفتم که نه امور تو مثلا چکار که پس اندو امور کاپی نکد داخل زمین پوشم. نه گفتم که پس امور کاپی نکد دیگه. نیکس گرافیک پروپرتیز است و گرافیک آپشن است و نیو از اینجا شما چکار منین؟ در نیو آمده فولدر. سعی کنیم که ما شما چه قسم اینجا یک فولدر بسازیم. اینمی قسمت ما آمدم بالای نیو، اینجا کلیک کنم، یک فولدر ساختم به نام سو مایه. این رو انتر کلیک کنم. حالا من شارتکت زیر چه قسم میتونم که یک فولدر بسازم. شارتکت چه؟ کنترل رو همراه شیفت میگیرم، این را پریس میکنم. این دفعه نوشته کردم به نام سارینا. باز کنترل همراه شیفت گرفتم، این را زدم نوشته کردم که سمی را. ایتر یک گپ نوشته کردم. اما دوباره آمدم در کجا؟ در بالای نیو شارتکت چطور مثلا یک شارتکت بسازیم. و دیگه مثلا مایکروسافت اکسس دیتابیس است و بیت مپ دیگه باز اینایش دیگه. بخیر ما شما روز دیگر مورد مطالعه قرار میدیم. درس ما امروز اینجا به پایان میرسه.